درسته انسانی سالم هیچ طاقت کردن نمیتونه. هوا سرد بود، خنک. مادر فریاد میکرد بچم. رفت در مغازه خلیب بیار. صبح جنگ بود، خوردگک بودیم. مغازه میرفتیم، نوبت میستودیم، کاغذ چه داشتیم. نوبتمون که میرسید 5 نفر بودیم در عائله. یک نان یعنی خلیب، نیم خلیب رو میداد، همین قدر بود. میگرفتیم از سبب نوبت ایستادن تا خانه اومدن پاره پاره گوشک های خلیب را میخوردیم. فکر نمیکردیم که این برای 5 نفر بود. کسی داشت خورد، کسی نداشت طاقت کرد و به این روزها رسیدیم. بسیار روزهای وزنی بود. 5 دقیقه کیفیتی که هست من نمیدونم از بیخلی و چیز. دیگر پدر شما سری کوچه نمی براید. دیگر برادران شما سر بالا نمی کنند، فراموش نکنید. دیگر مادر شما به معرکه نمی رود. یک فکری احمقانه دیگر هم است. حاضرگرد شوهر که کردی می دوزانی. دختران مثالی عادی می آورم. به این می گردید، به وی می گردید، به دیگرش می گردید. بعد شوهر که کردید زندگیتون کمک دشوارتر می شود. دشواریش در چی است؟ یک جوان می بینید که فیگورای خوشرو دارد، بگید شوهری من باید این گونه باشد. یک جوان دیگر رو می بینید که خوشرو سخن میکنه، زیبا سخن، بگید الکی شما در انتخاب میدارید. مقصد ما یک است، عائله ها ویران نشوند. عائله که مستحکم شد، عائله که سالم باشد، جامعه سالم میشه. جامعه که سالم باشد، کشور دیگر. پدر جان، ساعت چند شد؟ او همه خواب رفته است. بگو سر کار رفتن، در کار خواب کنید. اینجا شهر را خیر. مایلش پسرم، ببخش. شبی خوش. بچم، چقدر به سرعت از بچگیت دور شدی. کوچکی بودی، چی دلی بزرگی داشتی و حالا که بزرگ شدی چی دلی کوچکی داری. ملا رو فریاد کردن. ملا وقتی آمد در آمد نزدش رو برو ایستاد، نگاه کرد. گفت دخترم، تو نه جین داری و نه چیزی. من میخوام به تو کمک کنم. گپ زن. چی شد به تو؟ چی درد داری؟ عروس سرش را بالا کرد و گفت من با کارتم را از دست دادم. من دختر نیستم. ملا گفت یک لحظه. بیرون شد. خوشتامن خسور شوهرش انتظار که چه گپ است، چه میشد. ملا گفت دختر جین دارد. برای جینش را برآوردن، اما از شما باید من مصلحت گیرم. رازگی شما را باید بگیرم.